سارا هستم از پرژن اوار جوایز فارسی در لندن. با یکی دیگه از مصاحبه پرژن اوار جوایز فارسی در خدمت شما عزیزان هستیم. امروز در خدمت مهمان عزیزی هستیم، سرکار خانم فاطمه بیرامی. سرکار خانم فاطمه بیرامی متولد آذر 1346 هستند. ایشون دبیر بازنشسته لیسانس مطالعات اجتماعی هستند و مؤلف دو کتاب به نام‌های دامن خونین خورشید و ماجراهای اولگا بودند و ایشون شعر به سبک سپید می سرایند. بسیار خوشحالم از اینکه تشریف آوردید سرکار خانم بیرامی. خیلی خیلی ممنون که وقت عزیزتون در اختیار من قرار دادید. خواهش می‌کنم بفرمایید. سلام و عرض ادب خدمت شما و تمام عوامل برنامه‌تون. خیلی خوشحالم که فرصتی شد در حضور شما بزرگوارم باشم و قبل از ادامه برنامه، امروز هم 3 مارس به عنوان روز نویسنده است. این روز رو به تمام نویسندگان جهان تبریک میگم. در حقیقت امیدوارم که کتاب این یار مهربان همیشه در حقیقت در کنار دست همه ما انسان ها، همه ما آدم ها باشه، که در حقیقت نویسندگان میان یک دنیای جدیدی رو، یک دنیای نو، دنیای ناشناخته، دنیای تازه رو به روی خوانندگان خودشون باز میکنن. و پس منم تبریک میگم خدمت شما و امیدوارم که همیشه موفق و سلامت باشید. سلامت باشید. خب خانم بیرامی عزیزم، چطور شد که وارد عرصه نویسندگی شدید و شعر سرودید و از چه سنی احساس کردید که میتونید این کار رو انجام بدید و کلن مراحلتون به چه صورت طی شد؟ خدمت شما سارا خانم عزیز عرض کنم، در حقیقت حافظ یه شعری داره، این اول بهتون بگم، البته در شعرش حافظ کارمل خاطرم نیست، ولی یه چیزی که میگه خود حافظ تون شعرش وقتی که تفسیر میشه میگه که در حقیقت ما درسته همه کارهامون، همه حرکتامون، کوچکترین و بزرگترینش، همه در ید قدرت خداست. این لطف خداست که شامل حالمون میشه، در حقیقت بعضی از کارها رو انجام میدیم. خود حافظ هم میگه که در حقیقت ما بدون خواست خدا واقعا نمیتونیم کاری انجام بدیم، همه در حقیقت در ید قدرت خداست. در رابطه با شعرخوانی و یا شعر نویسی و یا نویسندگی هم، من واقعا سارا جان از همون اوایل کودکی واقعا عاشق نوشتن بودم، عاشق شعر بودم. یه خاطره بگم، از همون بچگی هم تقریبا 10 سالم بود، اومده بودم کتابخونه، زده بودم تو خونه‌مون، به بچه هم کتاب میدادم. یعنی واقعا خیلی دوست دارم، دوست داشتم، حتی به خواهر برادر کوچکم کتاب براشون میخوندم، خودم دوره مثلا راهنمای بودم. از همون دوران واقعا شور و شوق نوشتن در من بود، تا اینکه به اصطلاح بزرگ شدم، رفتم تربیت معلم. اون زمان ما رفتیم دوره تربیت ما تمام که کردیم، بلافاصله استخدام شدیم، بعد دیگه ازدواج و مسائل خانه و اینا باعث شد که به اون صورت من جدی نتونم این کارو دنبال بکنم. خب ولی بعد از اینکه دوران بازنشستگی شد و در حقیقت یه فرصتی شد، دیگه سعی کردم اون آرزو، واقعا برام یه آرزو بود، یه آرزو که داشتم نوشتن و قلم بود. خدا را شکر، خدا توفیق حاصل کرد که تا به اینجا که تونستم قدمی اندک، یعنی من میخوام اگه نویسندگی رو و دنیای نوشتن رو به اقیانوس تشبیه بکنم، من خودم تنها قطره این اقیانوس هستم، ولی واقعا خوشحالم که حداقل تونستم قطره از این اقیانوس بزرگ باشم. یه چیزی مثلا نوشتم، میگم مثلا من ابتدا، مثلا من کتاب دامن خونین خورشیدم که نوشتم، خاطره در حقیقت این خاطره زنده از بمباران زینبی، یه سال 1065 12 بهمن بمباران شد دبیرستان زینبی شهر ما، شهر میانه. من خودم درست خودم هم اونجا حضور داشتم، زخمی هم شده بودم، ترکش خورده بودم، ولی درست فردای روز بمباران من برداشتم و این حادثه رو یادداشت کردم. این حادثه موند تا سال 83. 83 دنبال کاغذپاره ها و این چیزا میگشتم، یهو دیدم بله این زمان، من سال یعنی 65 نوشته بودم، این همینجوری مونده، برداشتم همونجور خام خام انشا مانند فرستادم واسه مجله رشد، رشد تاریخ، که اونم استقبال کردم و بلافاصله چاپ شد.
رشد تاریخ معلم تا اینکه گفتم بعد از بازنشست که بعد از سال 98 دیگه تصمیم گرفتم واقعا این کار رو جدی ادامه بدم، مخصوصا نوشته زیاد داشتم الانم در دست دارم، منتها برای خود من اولین قدم خواستم اون مسئولیت و اون مسئولیتی که واقعا بر دوش من بود که باید این بمباران زینبی، این حادثه تلخ، هرچند که تلخه و ناگواره ولی نباید نادیده گرفته بشه، در حقیقت سعی کردم اونو به نگارش در بیارم تا به اصطلاح آیندگان بدونن که جنگ چیه، جنگ چه جوریه، اونا که بمبارن میشن چه حس حالی دارن. بسیار هم عالی. البته که واقعا به قول شما واقعا دردناک بوده اون خاطرات، ولی از این که اونا رو ثبت کردید کار خیلی با ارزشی انجام دادید تا آینده های ما بدونن، بچه های ما در آینده بدونن که چه اتفاقاتی برای مردم ما افتاده و چه سختی هایی گذشته برای مردم کشور ما. فقط برای عبرت دیگه، عبرت. بله دقیقا همینطوره، دقیقا حق با شماست. خب میخوام بدونم که در مورد شعرهای خودتون لطفا برام توضیح بدین تو چه سبکی هست و تا الان چند شعر سرودید؟ من شعرم سبک سپید یا نیمایی میگم در حقیقت. خب اینجا تقریبا هنوز فعلا فرصت نشده شعرامو چاپ کنم، ولی با امید خدا در اسرع وقت انشالله اقدام خواهم کرد. حساب کنم تا بالا باید 100 تا باید باشه، بالای 100 تا تا به حال گفتم و همین. بسیار هم عالی. خب میخوام بدونم وقتی که شعر می نویسید یا حالا کتاب داستان که نوشتید بر اساس تجربیات خودتون بوده، ولی وقتی شعر هم می نویسید آیا بر اساس تجربیات خودتون می نویسید؟ در حقیقت شعر سارا جان، شعر حسه، باید حسش باشه، یعنی به اوج احساسات برسید. در حقیقت اون شعر اصلا در کل یعنی حسه. غیر از این چرا کلمات رو ما سعی میکنیم، البته مخصوصا در شعرهای کلاسیک مثلا، خب میان ردیف و قافیه میذارن، ولی در کلن چه فرق میکنه چه شعر کلاسیک یا همون سنتیمون یا شعرهای نیمایی یا شعر سپید یا الان مثلا شعر نو، همه اینا باید به نظر من شاعر باید غرق در احساسات باشه تا بتونه در حقیقت خلق بکنه، یک اثر رو خلق بکنه. در حقیقت همین، باید اون احساس بهم دست بده. گاهی احساسات دست میده، چرا؟ گاهی خیلی واقعا بعضی از مسائل پیش میاد که خیلی حس و حال بهم دست میده که همونجا بر میدارم و 10 دقیقه نشده یه شعر میگم. اگرم اجازه بدید اتفاقا، اگه البته مجاز باشه، خیلی ما کشور جنگ زده هستیم در حقیقت، یه چشم هنوز هم خرابی های جنگ بر تن ایران هست، هنوز هم در حقیقت ما پلاک های از شهدا میاریم، هنوز هم اجساد شهدای ما در گوشه گوشه خوزستان هستن. یک شعر بود مخصوصا به من حس خیلی عجیبی داد، چون خودم هم قربانی جنگ هستم، تو جنگ حضور داشتم، شهر ما بمباران شد، حمله که به اوکراین شده، به نظر من در حقیقت هر تجاوزی در حقیقت میشه گفت باید محکوم بشه. هر تجاوزی متجاوز باید محکوم بشه، یعنی دلیل نمیشناسه، دلیل نداره که آقا دلیل شاید این بوده، نه هر تجاوزی محکومه. اجازه بده شعرمو بخونم. خواهش میکنم بفهمید. حرفی از جنگ مزن، جنگ اهریمن خونخوار است، بوش جنگ اهریمن خونخوار است، بوسه اش جنگ است، لب هر پنجره دلدار است. بسیار زیبا. چشمهایش می شمارد ثانیه ها در کدامین غروب دلگیر، یا شاید صبح روز برفی، یا زمان شبگیر، خبری آید از دل پردردش، مرد رویاها در کجا بر خاک افتاد. کودکان گریانند، خواب وحشت می کارند، چشم مادر خون رنگ است،
رقص دختر پژمرد، پدران را دلشان جامی از شرنگ است، آخر پدر پسرش در جنگ است. تو بگو قیمت دفن یک رویا چند، حرفی از جنگ مزن. بسیار زیبا بود و بسیار با احساس کنید، حتی باعث شد که احساسات من هم جریه دار شد. درخشتگی. خواهش میکنم. منم آرزو میکنم که واقعا هیچ جنگی نباشه و مردم صدمه نبینن. واقعا یکی از آرزوهامه، یعنی که دنیا در صلح باشه. خب کتاب های شعری که تا الان داشتید، میخوام بدونم اسامی که براشون انتخاب کردید به چه شکل بوده؟ اسامی واسه اشعارم؟ بله بله. خب اسامی واسه اشعارم یا بیشتر سعی میکنم از اون موضوعی که توش هست استفاده بکنم، یا مثلا یه موضوع یا یه اسم دیگه انتخاب بکنم، ولی معمولا من بر اساس موضوعات هست. مثلا شعری در مورد زندگی دارم، همون در حقیقت الان البته این شعرمو گذاشتم دفن رویا، آخر که میگم تو بگو قیمت دفن یک رویا چند، دفن رویا نوشتم. من مثلا شعری راجع مثلا فرزند زندگی مثلا همون گذاشتم زندگی، یا مثلا راجع به پیری نوشتم، همون موضوعاتش هم مثلا فرق میکنه. هر کس سلیقه ای این به نظر من بین شعرا سلیقه ای، هر کس بر یک اساسی اسم انتخاب کنه، ولی من خودم بر اساس نوشته است انتخاب میکنم. گفتم چگونه، گفتم چگونه توصیفت کنم، گفت ساده، به سادگی پرواز مرغابیان وحشی و به سکوت نیزارهای برکه. بوسه نرم شاپرکی برگونی یک یاس، یا سرخی رنگ لباس تن لاله. زندگی اگر ساده نبود، با یک حرف قشنگ یا نگاهی ز سر مهر لبخند به روی لب نمی کرد لانه. البته اینو سارا جان گفتم که دهی سال جنگ رو در بیایی. عزیز دلم، دستتون درد نکنه، بسیار زیبا بود، خیلی لذت بردم، ممنون. خب در مورد داستان اگر بخوام سوالی بپرسم، عنصر گفتگو توی داستان خیلی اهمیت زیادی داره. میخوام بدونم که توی داستانهای خودتون به این مسئله چقدر توجه میکنید که گفتگو به چه شکل انجام بشه؟ گفتگو بین شخصیت و داستان رو میگید؟ بله بله بله، 100%. یعنی در حقیقت به نظر من داستان، چون بیشتر داستان برای آموزشه، گفتگوها باید طوری باشه که مخاطب بتونه یه چیزی ازش برداشت کنه، یه چیزی ازش استفاده بکنه. در حقیقت گفتگوها باید یعنی هدفمند باشه، هدفمند باشه، یه چیزی رو بگی، یه حرف داشته باشه برای خودش. بعد میخوام بدونم کتاب جدیدی که الان توی دستتون دارید اسمش چیه؟ اگر کتابی دارید الان جدید که قراره مثلا به چاپ برسه، اون به چه شکلی هست؟ الان که همین که الان امروز در حقیقت امروز اتفاقا صحبت کردم، کلا طراحی جلد و مجوز همه چی آماده است، قرار انشالله همین چند روز منتشر بشه. اسم کتابش ماجراهای اولگاست، دو تا داستان داره توش، یکی نیمه شب به وقت نیمه شب، یکیش هم آغوش برای مهربانی. داستان یه دختر خانم کوچیکه، یکی هم سعی کردم توش طنز به کار ببرم، رئال. ماجراهای جالب در به حیواناتش اتفاق میفته، دختر خانم کوچیکی هستش که عاشق حیواناته، که من خودم هم سعی کردم تو این کتاب از گفتی حتی بزرگانم استفاده بکنم، از گاندی، از اینشتین، اینا همه راجع به حیوانات جمله نوشتن، از اینا هم استفاده کردم، از گفتای این بزرگان، شخصیت های بزرگ، آقای گاندی، آقای اینشتین بزرگ استفاده کردم، که هدفمند باشه وقتی مخاطب میخونه بفهمه که بله باید حیوانات مثلا چه جوری هستن. فرزن اینشتین میگه که اگر میخواهید در حقیقت به تکامل برسید، به کمال برسید، اولین قدم این استش که دست از آزار حیوانات بردارید.
بعد میخوام بدونم که برای اینکه مثلا عنوان داستان ها نوشته بشه، متنشون نوشته بشه، آیا این حالا غیر از این که از مثلا تجربیات خودتون استفاده کرد، الان تو این قضیه داستان اولگا هم تجربیات خودتون توش استفاده شده؟ بله از دخترم استفاده شد، از دخترم استفاده کردم. یعنی الان ببینید سارا خانم عزیز، به نظر من زندگی هر کدوم از انسان ها یه داستانه، هر کدوم از ما یه داستان، یه رمان هستش. بله. ما بزرگترین نویسندگانمون اومدن از واقعیت استفاده، اصلا استاد جمالزاده همسایه ها، این واقعیته، یه تو زندگی خودش اتفاق افتاده. استاد محمود احمد دولت آبادی، استاد دولت آبادی کلیدور کتابشون، همینه بر اساس واقعیت زندگی هایی که براش اتفاق افتاده و ملموس بوده. صادق هدایت، یعنی خیلی هاشون بزرگتر ما، یعنی نویسندگانمون بر اساس حقایق زندگی یا خودشون بوده یا اطرافیانشون بوده که نوشتن. البته رویا و تخیل پردازی هم داریم، ولی حتی رویا هم باشه باز به نوعی میتونیم ما خیلی از، یعنی اکثر نویسندگان یا همشون، یا مثلا فرضاً خود چیز 100 سال تنهای گابریل گارسیا نوشته، گابریل گارسیا اومده مثلا خودش میگه که در ابتدا از اون داستانهایی که مادر بزرگش براش تعریف کرده ایده گرفته. بله. یعنی منم خودم بله از دختر خودم ایده گرفتم واسه کتاب دومم. بعد عذر میخوام اینو بدونم که الان شرایط ایران به چه شکلی، مردم از کتاب ها استقبال میکنن یا نه، کتاب و کتاب خانی مخصوصا؟ در رابطه با کتاب متاسفانه سارا جان یه چیز تلخه، یعنی مال تازگی هم نیست، از خیلی وقت و زمان پیش ساعت مطالعه ما در حقیقت کلن در کشور ما خیلی پایین هستش. الان شاید الان کشور ما مثلا یه سری در تحریم هستیم، یه سری مسائل اقتصادی هست، خب ولی فقر اقتصادی میتونیم بگیم شاید باشه، ولی متاسفانه ما بدتر از همه در کشور ما فقر فرهنگی داریم. الان حتی مثلا شاید یه سری از خانواده بله دوچار مشکل هستن، نمیتونن تو سبد خانوادهشون از کتاب مثلا بگنجونن تو سبد خرید خانوادهشون، ولی حتی ما خانواده های مرفه هم داریم که در حقیقت هیچ تمایلی به خرید کتاب ندارن. یه چیز شاید طنز یا خنده دار یا شاید هم ناراحت کننده بهتون میگم، من این کتاب دامن خون خورشیدم که به اصطلاح چاپ شده تو یکی از کتاب فروش‌های مرف میانه، البته مال این کتابو بیشتر مدارس خریدم، بیشتر به خاطر آشنای من به یکی از کتاب فروش‌های بزرگ شهرمون دادم، تقریبا 3-4 ماه میشه، 2-3 جلد گفتن حداقل برای فروش نه، طرف ببینه مثلا واسه آشنایی. اون روز رفتم ازشون میپرسم که مثلا فلانی چی شده، سراغ کتاب میگیرن نمیگیرن؟ گفت چرا اتفاقا خانم بیرامی میان نگاه میکنن، تا به قیمتش نگاه میکنن که 40 تومنه، میگن وا 40 تومن چه خبره، میذارن زمین میرن. در صورت که ما الان واقعا قیاس بکنیم یه کود بچه های مثلا فرزان الله ما چیپس قیمتش 15 تومنه 20 تومنه، یه بچه از صبح تا شب فکر کنم خانوادی، البته ما شاید متوسط رو مثلا من میگم مثلا حداقل 50 تومن روزانه میتونه خرج خوراکش باشه، ولی برای وقتی که برای کتاب میان متاسفانه فرهنگ خانواده ما خیلی ضعیفه در حقیقت، اصلا برای کتاب، یعنی ما کتاب جایگاهی نداره تو خانواده ها، واقعا جایگاهی نداره، متاسفانه مطالعه خیلی پایینه، خیلی خیلی پایینه. الان مخصوصا مثلا تو کشور ما مسئله مافیای کنکور، اینجا باید اعلام بکنم کنکور یک مافیا شده در کشور ما که امیدوارم یه روزی برداشته بشه، من چون مدام درگیر هستن با این مسائل. مثلا کتاب فروشایی هست که میگن همه فقط میان به دنبال کتابای کنکوری میگیرن، کسی یه دونه کتاب داستانی رمانی چیزی مثلا شعری به اون صورت نیست، در صورتی که همه انباشته میشه این کتاب هم روی هم. ما چند نفر پزشکی میخواد قبول بشید، چند نفر میخوان مثلا رشته های سطح بالا برن؟ هیچی. خانواده های با هزینه های جذاب چندین میلیون میدن آخرام هیچی، ولی زورش میاد یه کتاب 30 تومنی 40 تومنی رو مثلا بخره. این به دیدگاه فرهنگی بستگی داره. ما در حقیقت واقعا اگه به اصطلاح از نظر فرهنگی روش پیدا بکنیم، یک خانواده های متوسط البته دارم میگه ما مرفه که دیگه باز جای خود، باز خانواده های ما ضعیفرم کار ندارم، اکثریت جامعه میدونید دیگه متوسط هستن، معمولا قشر متوسط جامعه بیشتر هستن،
براحتی میتونه، یعنی براحتی میتونه یه خانواده متوسط یا حتی بگیم فرهنگی معلم باشه 100,000-200,000 به راحتی میتونه در ماهانه برای کتابش هزینه بکنه. منتها متاسفانه در کشور ما، ذهنهای ما متاسفانه این یار مهربان را فراموش کردن. یار مهربان خیلی مظلومه تو کشور ما این روزا، اونم فقط به خاطر فقر فرهنگی. بله بله، دقیقا حق با شماست. چه عاملی باعث میشه که توی شعر مخاطب جذب شعر بشه؟ سارا جان، در رابطه با جذب مخاطب، الان من با تو چون دختر بزرگ دارم دقت میکنم، بیشتر اولا شعر بیروز باشه، مثلا بیروز باشه، بعد نسل جوان که بیشتر عاشقانه دوست دارن، شاید الان همسنای من بیشتر جنگ اشعار اجتماعی دوست دارن، اشعار فرهنگی دوست دارن، سیاسی دوست دارن، باید بگیم دیگه اینا رو. ولی معمولا الان مثلا حافظ، البته حافظ در حقیقت میشه گفت همیشه در حافظه ها خواهد بود و بزرگترین افتخار برای کشور ما ایران هست، چه در گذشته، چه عصر حاضر و چه آینده، یعنی یکی از اسطوره های بزرگ کشور ماست که شک توش نیست. خب در حقیقت اشعار بزرگ گوته آلمانی همینا تأثیر گذاشتن، همینا از سعدی رو پرستش میکنن تا حد پرستش. ولی الان من مثلا فرضاً چون خودم از خانواده خودم دارم میگم، الان دختر بزرگم دانشجو، من خودم حافظ میخونم کتاب حافظ، یعنی الان سعی میکنم حتی حفظشم بکنم، ولی به اون بگم حافظ رغبت نشون نمیده. الان اکثرا دوران شعر سپید، شعر نو، شعر نیمایی، اینا بیشتر جلب توجه میکنه و طبقات در حقیقت تیپ های مختلف جامعه هر کدوم سلیقه‌های 100% متفاوتی دارن دیگه. ولی بخوام جوانانو بگیم، البته غزل هم هست، سبک کلاسیک هم هنوز هم هست و خواهان خودشو داره، اتفاق خیلی از جوانان هم هستن که دارن سبک کلاسیک میگن، ولی سپید من احساس میکنم، البته آمار که نمیگم، بیشتر جلب توجه میکنه. میخوام بدونم برای توی شعر گفتن، آیا شاعر باید خودشو عذر میخوام به سطح مخاطبش برسونه یا مخاطب خودشو به سطح شاعر برسونه؟ از لحاظ علمی؟ نه، منظورم از لحاظ اینکه مثلا سطح فکرشون با هم دیگه جور در بیاد. مثلا وقتی یه شاعری یه شعری بگی، ممکنه یه مخاطب متوجه اون شعر نشه، ولی میخوام بدونم آیا شاعر باید شعر گفتنش رو بیاره در سطح عموم یا اینکه نشعرهای خاص بگه؟ در حقیقت سارا جان، من نظر خودم رو دارم میگم، با بزرگان شاعر در حقیقت گفتم من یه قطره هستم در این دنیا، در اقیانوس واقعا اشعار و نویسندگی. ولی خب به نظر من اولا شعر نباید خیلی گنگ باشه که خواننده اصلا متوجه نشه این چی داره میگه، این از یک طرف. ولی خب چون ما شعر داریم میگیم، ما نثر نمیگیم، در نثر ما میایم از کلمات ساده استفاده میکنیم. خب ولی مثلا فرضاً در شعر ما باید از یه سری کلماتی که واقعا خواسته و توش احساس هست و خاص هست استفاده بکنیم، مثلا مثل کلماتی که خواننده بعد از خوندنش یک کمی بگه تلنگر به خودش بده که بگه ای ببینم این معنی این چیه، این شاعر اینجا مثلا به کار برده. مثلا من فرضاً تو شعرم مثلا میگم که یا زمان شبگیر، شاید الان شبگیر مثلا یه افراد عامه بگه مثلا که شبگیر چیه، مثلا فرضاً ها مثلا نمونه دارم میگم. ولی خب باید نه خیلی خیلی گنج باشه. من یه دفعه تو انجمن بودیم، یکی از دوستان اومدن یه شعری نوشتن، اینقدر گنج بود خودشم افتخار میکرد که هر کس میگفت منظور چیه اینجا، نه اون حدی باشه که اصلا خواننده نفهمه چی داره میگه، نه اون خیلی ساده نست. نه، ما چون شعر میگیم، در شعر علاوه از احساس اینا باید یه سری کلماتی باشن که سنگین باشن، ثقیل باشن، در حقیقت خواننده رو به تکاپو برداره که به دنبالش بگرده، و خیلی هم سختم گفتم نباشه. میخوام بدونم وقتی که میخوای شعر بگید بهتون الهام میشه یا اینکه مثلا نه همینجوری مثلا اگر احساسی داشته باشید مینویسید؟ من گفتم هرچی میگم سارا جان، نظر خودم رو دارم میگم، من تا تون حس قرار نگیرم
حتی نمیتونم یک کلمه بگم. من فقط با احساسم کار میکنم. یعنی احساس، یه چیزی بشنوم، یه چیزی ببینم، یا تو زندگی یهو یه چیزی بشه، یعنی اون حسش میده و بلافاصله باید بردارم بنویسم. مثلا گاهی اصلا ممکن هستن فرضاً آدم ماشین میرونه، یهو یه چیزی به یه چیزی بیرون ببینه، یهو یه بند شعر یادش بیاد. خب من یه حتی من بارها شده جان عزم فقط از صحبتتون شرمندم. معمولا نویسنده و شاعرها همیشه یه دفترچه همراهشون دارن، پس شما فکر کنم بیرون همیشه یه دفترچه همراهتون هست. اینم بگم ما دنبال حرفا، مثلا من تو کلاس یهو تو کلاس شده، من یهو دیدم یه چیزی به ذهنم رسید، سری برداشتم نوشتم. خب در مورد ما کاغذینا سارا جان، گوشی من در حقیقت میشه گفت دفتر دیوان منه الان. مثل البته شاید بعضی از شعرامون هستن کتابی کاغذی دفترچه کوچیک داشته باشن، من معمولا خودکار اینجا دارم، ولی من بیشتر از گوشیم استفاده میکنم. گوشیم الان به عنوان حکم دفتر من هستش و بلافاصله تو گوشی یادداشت میکنم. بسیار هم عالی. بازنویسی هم انجام میدید روی متناتون؟ جان بازنویسی انجام میدید مثلا وقتی متن صد درصد بازنویسی، بعدا مینویسیم، بعدا دوباره آدم مینویسه، در حقیقت بعدا باید دوباره اینا رو چینش بکنه. اصل مثلا یه انگار میخوای شما مثلا مجسمه بسازی، اول اون پیکره به ذهنت میرسه، خب بعد میره چیکار میکنه، اونو تراش میدی، چشاشو، ابروشو، اینجوری چشاشو. بله در حقیقت اینجا هم در حقیقت تو شعرم بله 100% بعد از نوشتنم مینویسم، بعد اینو باید این دو کلمه باید اینجا جا به جا میشد تا ریتم شعر مثلا درست به هم نخوره. بله خودتون کار خودتون نقدم میکنید؟ نقد بکنم کارمو؟ مثلا منظورم اینه که تا حالا شده مثلا حس کنید که یه کاری مثلا میتونست بهتر بشه یا مثلا آره من اتفاقا خیلی هم آدمی هستم که انتقاد پذیرم، یعنی بارها و بارها میشه الانم شعر میگم ها به دوستان شعرام اینا حتما میفرستم، یعنی الان کتابی که مثلا چاپ میکنم ها، الان ماجرای اولگا رو نوشته بودم، به چند تا از دوستان نویسنده فرستادم، نظراشون هم استفاده کردم. شعر می نویسم معمولا به دوست از دوستان میفرستم، نظرشون رو میگن، یا به اصطلاح نظرشون چیز باشه قبول میکنم. 100% ما در حقیقت باید در این بین آدم خودش نمیتونه متوجه، معمولا نمیشه که اشتباهاتشو اطرافیان یعنی شعرا و نویسندگان 100% استفاده میکنم از نظرات دوستان در این مورد. بسیار هم عالی. فرق داستان کوتاه رمان رو میخوام از شما بپرسم. و ما رمان و داستان، رمان در حقیقت کاملا مشخص و واضحه، طولانی تره نسبت به داستان. داستان کوتاهه، کم حجمه. مثلا رمان باید حداقل 100 صفحه به بالا باشه، اگه بخوایم صفحه رو بگیم 100 صفحه به بالا باشه، مثلا بیش از 40,000 باید توش کلمه باشه رمان. اما داستان کوتاهه، زیر 100 صفحه است، بالای 60 صفحه، باید 60 صفحه به بالا باشه داستانم البته. بعد رمان معمولا پیچ و تاب‌های خیلی زیادی داره، مکان‌های زیادی توش نوشته میشه. خب ولی یه داستان ممکنه توی یه خونه اصلا اتفاق بیفته مسائلش. داستان شخصیتاش محدوده، مثلا ممکنه من تو داستان 5-6 تا بیشتر شخصیت نداشته باشم، ولی رمان شخصیتاش خیلی بیشتره. تولستوی بزرگ تو جنگ و صلح بیش از 500 تا شخصیت نام برده، رمان شخصیتاش بیشتره. داستان رمان بیشتر به تفکر وامی داره و برای سرگرمیه، اما داستان بیشتر جنبه آموزشی داره. خب خیلی جالب بود برای خود من هم، چون من خودم حقیقتش بخواین عاشق کتاب هستم و خیلی کتاب میخونم. معمولا از همه مدل خوندم، هم داستان خوندم هم رمان. ولی این که گفتید که تعداد شخصیت‌هایی که استفاده میشه خیلی زیاده، اینو من واقعا نمیدونستم. یعنی تفاوتش رو بین بلند و کوتاهش رو میدونستم، ولی این که تعداد شخصیت‌ها هم حتی متفاوته، اینو من نمیدونستم. میخوام بدونم که با نوآوری در ادبیات تا چه حد موافق هستید؟ ادبیات
نوآوری، یعنی کسی که نوآوری بکنه. 100% باید پیروز باشه دیگه. مثلا داستان الان خیلی از مثلا نویسندگان قدیمی هستن و ادبیاتشون فرق میکنه، یا در اثر گذر زمان خیلی از حتی کلمات ما هم دچار تحول میشه. خب در واقع نوآوری هم باید باشه. ما الان مثلا بسیاری از مثلا الان خیلی از کلماتی که تو نویسندگان خیلی قدیم داریم الان دیگه مثلا به کار برده نمیشه، استفاده نمیشه ازش. پس باید در نویسندگی هم ما نوآوری داشته باشیم در یا نوشتن هامون هم. بله دیگه خیلی مزاحمتون نشم، خیلی میدونم اونجا هم دیر وقته، خستتون نکنم. تو بخش پایانی برای کسایی که میخوان وارد عرصه نویسندگی و شعر گفتن بشن، از طرف خودتون اگر توصیه ای دارید و حرفی دارید براشون، خواهش میکنم بفرمایید. من فاطمه بیرامی، یه قطره از اقیانوس بزرگ نویسندگی. در این مورد باید بگم که فقط هم نوشت هم خوند، یعنی باید مثل یه آدم تمعکار، یه آدمی که تمعکاره باید تمعکار باشی، هم تو نوشتن هم تو خوندن، دوتاش هم باید همزمان باشه. در حقیقت باید هم بخونی هم بنویسی، یعنی دوتاش همزمان نباشی نمیتونی جای به کار ببری. باید بنویسی هم بخونی، باید ننویسی هم متوجه اشتباهاتت نمیشی. باید بنویسی، هی کاغذ پاره کنی، هی خط بزنی تا بالاخره بتونی به یه جای برسیدی. من انگار سارا جان نویسندگی رو قله میدونم، قله یک کوه میدونم، که خودم هنوز در تپش هستم. عزیز دلم بسیار هم زیبا، توصیتون خیلی قشنگ بود. میخوام بدونم کی انشاءالله کتاباتون چاپ میشه؟ با امید خدا. من در حقیقت خیلی اینجا خیلی چیزا دارم برای خودم، برنامه ها دارم، لطف خدا شامل شده فعلا دوتاش که چاپ شده. بعد میخوام بعد به دنبال این میخوام اشعارم رو اشعارم کار بکنم. بعد خیلی تصمیم دارم اینجا، یعنی من الان کمی دودل هستم، هنوز به نتیجه خودم کلی نرسیدم. یا میخوام قدم بذارم در دنیای کودکان و نوجوانان، یا برای اونا کتاب بنویسم، یا شروع کنم به رمان نویسی. یعنی واقعا میخوام دیگه جدی این کار رو شروع بکنم با امید خدا که ببینم یکی از این دوتا استفاده بکنم، چیز بکنم، بسته انتخاب بکنم، یا دنیای کودکان و نوجوانان یا رمان نویسی. در حقیقت میخوام با امید خدا دیگه واقعا شروع بکنم و سومین اثرم رو در این مورد کار بکنم. ولی احساس میکنم برای نوجوانان و کودکان نوشتن خیلی هم جذاب‌تر هم میتونه باشه. بله بله، بسیار هم جذابه، بسیار شیرینه. دلم میخواد تو بخش آخر قسمتی از رمان خودتون رو، داستانتون رو خواهش میکنم برام، رمان نبود ببخشید، شرمنده من، قسمتی از داستان خودتون رو بخونید. اول سارا جان این کتاب دامن خون خوشید، من بگم شاید بپرسید چرا اسمشو گذاشتم، چون معمولا یه چیز سال پرسید که اسم رو از کجا انتخاب میکنید. در حقیقت اسم کتاب دامن خون خورشید رو من خیلی این برام برگشتم که به اصطلاح اسمشو چی بذارم، نوشتم نمیدونم پرواز شاپرک ها، خاطره زینبیه، چون دبیرستان زینب بود. بعد یهو اینترنت سرچ میکردم، رسیدم به اسم خانم عایشه درانی، شاعر قرن 12 و 13 افغانستان، که در حقیقت یک شعری داشتن که بدین مضمون: شفق را لالگون دیدم نماز شام در گردون، مگر خورشید را کشتند که دارد دامن پرخون. این شعر برای من از اونجا یه الهامی شد که گفتم اسم این کتاب را بذارم دامن خونین خورشید. در حقیقت سارا جان جنگ یه چیز تلخه، من در مقدمش کاملا اشاره کردم به این قضیه. در حقیقت یه جمله از جواهرلال نهرو براتون بخونم که تو کتابم آوردم: جنگیدن مردم با هم و کشتن یکدیگر نابخردانه ترین کاری است که انسان میتواند بکند، این کار برای هیچ کس ثمری ندارد. جنگ ها در طول تاریخ متاسفانه از بدو شروع زندگی اجتماعی انسان ها بوده در بینشون،
در حقیقت دلایلش هم یا قدرت طلبی بوده، یا دین بوده، یا مادیات بوده، یا وطن بوده. چهار علت اساسی هستن برای جنگ ها که تلخه. حالا خب اومدم گریز زدم از جنگ های ابتدایی که با سلاح سرد بود، بعد متاسفانه سلاح گرم پیش اومد. در حقیقت تانک ارنست در رابطه با جنگ ها، درسته ما زیباترین جنگ به نظر من میدونیم کدوم جنگ سارا جان؟ جانم کدوم جنگه؟ جنگ تدافعی، جنگی که دفاع بکنی از خودت. جنگ ارنست همینگوی در مورد جنگ میگه که جنگ حقیقت و یا ضرورتی تلخ و بیرحم اما اجتناب ناپذیر است. من نوشتم اجتناب ناپذیر از آن رو که اگر متجاوزی به خاک ما حمله بکنه باید جلوش بایستیم. از بزرگانی نام بردم، از بعد به تاریخ کشورمون که در حقیقت واقعا نامشون باید بر تاریخ کشورمون همیشه بدرخشد. آریو برزن بزرگ، خواهرش یوتاب، جنگ با اسکندر متجاوز، بعد سورنای بزرگ، جنگ با رومی های متجاوز، یعقوب لیث بزرگ، جنگ با معتمد خلیفه ستمگر عباسی، بابک خرمدین، جنگ با معتصم خلیفه عباسی، و در عصر حاضر بزرگانی چون مهدی باکری، حمید باکری، ابراهیم همت، شهید شیرودی، عباس دوران، برادر خود منم شهید شده در جبهه، داوود بیرامی جز شهدا هستند. اینا رو اشاره کردم. حادثه یه تلخ زینبیه در سال 1365 روز یک شنبه 12 بهمن ساعت 10:30 اتفاق افتاد. در حقیقت دیگه وقتم ممکنه کم باشه، دیگه من سعی میکنم فقط که بعضی از قسمتاشو خدمتتون براتون بخونم اگه اجازه بدید. حتی من وقت چیز بود من بگید دیگه تموم کنم به اصطلاح. چون نمیشه از همه جاش خون. من در حالی که دستم به دست زینب گره خورده بود، پله ها را نبیزاد از اینجا بخونم. باز نعره روباور و ترسناک آژیر قرمز گوش ها را خراش داد و قلب ها را لرزان. توجه توجه، علامتی که همکنون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است. معنی و مفهوم آن این است حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه ها بروید. یعنی به نظر من زشت ترین آهنگ دنیا این آهنگه. من در حالی که دستم به دست زینب گره خورده بود، پله ها را سریع پایین آمدیم. موقع پایین آمدن یکی از معلم ها که جلو به زینب حرکت می کرد، زینب او را هل داد و مضطربانه گفت زود باش برو پایین. حیات قیامت کبرا بود. هر کس به طرفی می دوید. جیغ و داد و فریاد بچه ها به آسمان می رسید. سور اسرافیل در شیپور خود دمیده بود و هر کس از خود می پرسید چه شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ من این صحنه را مثل یک فیلم تلویزیونی ترسناک نگاه می کردم. به خود امید می دادم و با خود می گفتم، یعنی اینو واقعا من اینجوری بودم اون زمان، حتما تا دقایق دیگر این فیلم ترسناک تمام می شود و همه چیز به روال عادی برمی گردد. اصلا بچه ها قضیه را خیلی جدی گرفتن. چه بمباران، چه بمبی، همه شایع است. بچه ها شروعش را در آوردن. انگار که برای دهه پنج داریم نمایش اجرا میکنیم. نمایش تمام میشه و زنگ میخوره و مثل روزهای قبل با شادی و خنده به خونه هامون میریم. من تو اون فکرها بودم که به یک باره چشمم به مدیر مدرسه افتاد که در حیات بر سر و روی خود میزد و بر زانوهایش میکوبید و فریاد میزد بخوابی زمین، بشینید، سرهاتون رو بندازید پایین، بشینید، بشینید. من با وحشتی آمیخته به تعجب، نه نه، یعنی کار تمومه؟ مگه نمایش نبود؟ چرا این تراژدی غمناک شد؟ عادلانه نیست. دنیا دور سرم چرخید، درونم خالی شد، زانوهایم سست شد و تمام امیدهایم خزان گشت. ماهی شدم دور افتاده از آب. من یک لیوان آب میخواهم. نه، بگید، بگید که دروغه، بگید که بم نمیندازم. من نمیخوام بمیرم، من این وحشت رو دوست ندارم، من نمیخوام بجنگم. اصلا مگه مدرسه جای جنگه؟ جنگ، جبهه جنگ خیلی از ما دوره. من میخوام برم خونمون، من جنگ رو دوست ندارم. آخه ما که سلاحی نداریم. ولی برای ما مقدر کرده بودند باید بجنگید و آن هم بدون سلاح، در عوض تا دلت بخواهد دشمن تا دندان مسلح بود.
ما پرندگانی بودیم. بال و پرمان را بسته بودند و به شکارچی می گفتند قلبش را نشانه برو. تمام راه ها بسته بودند. بی هدف در حیات به این طرف و آن طرف می دویدیم. دیگه این قسمت شو با اجازتون نخونم. این متن هستش که خودم نوشتم. ای انسان ها بیایید به جای گلوله به یکدیگر عشق محبت هدیه دهید. به جای دانه خشم و نفرت مهربانی و عطوفت را در سرزمین قلب‌های من بکاریم. بگذاریم کودکان بخندن به دور از هر گونه نژاد و آیین و زبان و سرزمین. خنده کودکان زیباترین ترانه است و خالق این سمفونی زیبا خداست. شاپرک‌ها را در دشت‌هایمان به پرواز در بیاوریم تا بر گونه همگان بوسه دوستت دارن را نقاشی کنند. آه ای انسان‌ها، لختی به خدایید که زندگی بخشیدن به دیگران بسی شیرین تر و گواراتر از کشتنشان است. دیگه من اجازه دارم یا اینکه وقتتون کمه؟ چون که گفتم که حالت اونجا هم دیر وقته دیگه، خیلی خیلی زیبا. ببخشید اگه دوچار احساساتتون کردم، معذرت میخوام. خودم هم دوچار احساسات، یعنی من هر موقع این کتابو میخونم واقعا که گفتم اینا هرچند که تلخه ولی باید باشه، برای عبرت باید باشه. حقیقاً برای مردم باید عبرت باشه، کسانی که بدونن در حقیقت. من اینجا مثلا فرضاً این قسمتش مثلا مقدمه، مثلا واقعا این قسمت چه اجازه بدید، زنان و کودکانی که مثلا فرضاً تو جنگ ها هستن، اینا حق ندارن طعم تلخ جنگ رو بکشن. بله اینا واقعا اصلا این قسمت ها نوشته شده منطقه وقت نیست، ولی اونها رویاهایشان در افق غمناک محو می شود. خوابهایشان، از اینجا بخونم، یا زنان و کودکانی که فرسنگ ها از جنگ فاصله دارند اما طعم تلخ جنگ را می کشند. رویاهایشان در افق غمناک محو می شود. خوابهایشان آشفته و پریشان می گردد و روزهایشان تیر و تار. امیدهایشان به یغما رفته و آرزوهایشان زیر خاک دفن می کردند. بسیار زیبا بود، خیلی خیلی زیبا بود و خیلی خیلی لذت بردم. البته که بسیار دردناک بود، منظورم از لذت به خاطر نوع خوندنتون و نوع نوشتنتون بود. گفتم اینا رو ما نباید فراموش. خیلی قشنگه، یعنی اون سبک نوشتنتون چون رئالم هست، بسیار خیلی به دل آدم میشینه، یعنی قشنگ درکش میکنی شرایط رو. در واقع سارا جان، من این کتاب رو نه برای شهر خودم، نه برای کشور خودم، شاید یه سری یه نویسنده مشهود بیاد یا شاید یه سری اشکالات ادبی، هرچی کار ندارم، ولی اصل برای من، اصل اون کالبد کتابمه که توش سعی کردم. یعنی این کتابو من باور کنید میشه گفت 2 سال 3 سال روش کار کردم، هی نوشتم کردم، برای کل جهانه. بله دوست دارم این کتاب کل جهان، تو کل جهان بخونن، هرچند که حقیر، بنده یه حقیر گفتم، یه قطره هستم، شاید اشتباهات من به بزرگی خودشون ببخشن، ولی بخونن و بفهمن احساس کسانی که هواپیما بالای سرشونه چیه. بله دقیقا. یک لحظه مرگ و یک لحظه، یه لحظه زندگی، یه لحظه مرگ، یعنی ثانیه رو تو نمیدونی چیه. بله. یه ثانیه بعد نمیدونی چیه. دقیقا. برای کل مردم جهان، اونم فقط برای عبرت. دقیقا. خب برای شما و خانواده محترمتون آرزوی سلامتی دارم. آرزو میکنم که همیشه همین جور موفق باشید و سلامت و کارهای خیلی بزرگی از شما ببینم در آینده. افتخاری برای من بوده امشب در خدمت شما بودم و سپاسگزارم که از کتابتون خوندیم. خیلی خیلی برای من با ارزش بود و با تمام اینکه احساساتم جریان‌دار شد، ولی باعث شد که ذهنم بره سمت اون لحظه هایی که شما اونجا درگیر بودید و
خیلی خیلی برام جذاب بود و خیلی جالب بود اون اتفاقاتی که براتون افتاد، برای اون توصیفی که انجام دادید دقیقاً این بار منم داخل همون کتاب و همون لحظه بودم. خیلی ممنونم از شما، سپاسگزارم ازتون و امیدوارم که همیشه سلامت باشید و خیلی خیلی مراقب خودتون باشید. خیلی ممنون، منم واقعا لطف کردید، برای بندم افتخار بزرگی بود که بعد در برنامه شما شرکت کردم. شما هم واقعا لطف کردید، منت گذاشتید در حقیقت به تمام عوامل. میدونم شما سارا جان عزیزم، خیلی خوشحال شدم با چهره شما آشنا شدم، ولی 100% میدونم که اون پشت صحنه افراد خیلی زیادی هستن که زحمت میکشن شبانه روز و واقعا بسیار کارتون تحسین برانگیز و واقعا افتخار آفرینه که مخصوصا در دنیای امروز، مخصوصا که در حقیقت سعی میکنین خانم ها رو در حقیقت وارد عرصه بکنید، زنانی که واقعا بنا، حالا خب من دیگه نمیخوام وارد اون قضايا بشم که دیگه متاسفانه جنس دوم محسوب شدن و اینجور چیزی که بحث بسیار گسترده‌ای داره این قضیه، انشالله یه زمانی هم در این مورد بحث بکنیم. ما خیلی ممنون که یعنی این بزرگترین انرژیه، یعنی شما با این کاری و برنامه‌تون یه انرژی مثبت میدید، یک بال و پر میدید برای من و امثال من و تمام نویسندگان که با آغوش باز به این دنیای بزرگ وارد بشن. میدونن چون دونستن کسانی هستن که به کارشون ارزش قائل هستن. خیلی ممنونم، شب خوب باشید. این پرژن وار جوایز فارسی بستری فراهم کرده که خدا رو شکر ما بتونیم قدردانی بکنیم از عزیزانی مثل شما و بتونیم به خاطر تمام این سالهایی که زحمت کشیدید سپاسگزار شما باشید. دوست دارید عزیزم، منم خیلی خوشحالم، آرزوی موفقیت میکنم انشالله، امیدوارم در حقیقت در سطح جهان برنامه‌تون منعکس بشه. واقعا برای ما هم شما با این کارتون برای تمام الان من گروه میبینم تلگرام هست، مرتب نویسندگان وارد اون کانال تلگرامی که هست میشن، همشون یعنی مشخصه که خوشحالن وقتی به کار ما بها داده میشه، به کار ما به قلم ارزش داده میشه. در حقیقت میشه گفت مایه خوشبختیه و در حقیقت همون قلم اینقدر با ارزش. خانم بهرامی عزیزم خیلی خیلی ممنون، شب خوبی داشته باشید. شب خوبی داشته باشید. خدا خدا حافظ.